سلام، خوبی؟ سلامت. بفرمایید وسیله نمیره؟ دست در نکنه. ممنون، خیلی ممنون. دست در نکنه. خواهش کنم. خیلی ممنون. زحمت دست در نکنه. جوری بگم ساندویچ خیلی گام تعبدی بوسیش. دست در نکنه. خیلی ممنون. زحمتش. قفص بیشتری خوری. Solucandan temizletiyor. کاری چطورش تمیز کن. Dest üzerine koy.
خیارشون هم می‌نویسی؟ ها گوجه ها سفت قرمزه فقط یا فقط سفیده. چرا خانم فیلم در قرمز ما نه بریزش خود tam rast کناسی هلی دوچه بیارم با کوه قطعه کنسه زیاد پرش نکن. بس باشه. بسه؟ ها. ها اتفاقا خوب کار شد. اتفاقا خوب کار شد. باید ایرو ها کسی میگه باید دومشم بسی یه تی بکوی میرو چکی نمیشه بخیلتی نگاه خیلی بود. اینه فکوی اینه بعد اینجا
که توشه رو میشو بالاشو نجرم بی هجومه ایلی سلام عزیز خوبی؟ حالت چطوره؟ سلامتی خوبی؟ حالت سلامتی ممنون خوبی؟ چه خبر خوبی؟ سلامتی حالت چه خوبه؟ خبر خوبی؟ ممنون خوبی؟ قربونت برم سلامت دست در نکنه خیلی ممنون سلامت یادی یا اینه چی اینه و چی بچه دست در نکنه ممنون زحمت چشی یادی دستی ندی بخش میخواسته بوسی زحمت دستی ندی هدی زحمت چشی دست در نکنه حالت خوبه؟ قربونت برم سادی سلامت دست در نکنه تو چطوری خوبی خوشی بفرماد خوبی؟ خیلی ممنون هدی بفرما هدی بفرما باید حالت چطوره خوبی؟ خیلی ممنون هدی سلامتی بفرما سلام دختر خانم حالت چطوره خوبی؟ سلام جدی ادی حالت خوبه؟ سلام سلام هدی آفرین حالت بیاره. چطوره خوبی؟ بفرماد خوبی خوشی؟ خیلی ممنون سلامتی حالت خوبه؟ از دعای شما خوبین سلامتی دخواه حالت چطوره خوبی؟ هی گذاری خیلی تالا نیمه نوبی در نترسم بیام سی کار وضعیت دیشه من خوب نیسته ران دکتری که دیشش باره با حتما عمل کنی دت کار نیتونم عجب به یه مدت من هم یه سری هم خیلی کار داشتم نترسم بیام دست در خوبی نکنه ده؟ هدی خشومی شایی زحمت هم چشی گویم والا بیام یه سری بعد بزنیم هم نریم چی کنیم خیلی ممنون هدی دوری هم بیام او پیاز انگزی همین ساب زمین صاحب زمین زنگ یا ساب زمین قسطش نه این یه قسطش نه یه قسطش گم نه حالا میرم با استفاده کنم شرایطشون چطوری اصلا دست در توانشو نکنه داره هدی. ناره چطوره البته بیشتر من خود بینیم نه خیلی بچه ممنون چطوره هدی زحمت چشی دست در نکنین داد اینطور بله مدت پا چی کنی پا سلامتی ایری چی یه کردی خدا. پا انگاری اتاقی بینم درست کردی این هم درست کردیم خب بخورده همونجا که دست متنگی فعلا کار نکردیم یه دو لطفتی گوزا و خیارتی زیمه درس برن فرسی سیلی شکر خب اینی تری یه دوتا بزی یه چی بسونی حداقل اگر بتری یه دوتا بزی بسونی میره زفت کنی یه چیزی داش خوبی ازی خود طویل نارا جان نوری زان آرا این ترسم که شوج بکرسه شو جایی دوزی برشون بخوام مثلا سیمی یه چیز بزنم کشو منش نه باید دوزی شو من برش. یه جای محفوظ بون باید محفوظ بون یعنی نیتری علایه این چی کوچولویی سیشون درست کنی اگه او تونه راست بچردمی خب چه برای منش همین یه نه یا بی دوتا باز کنیم همین چه خمو علامشیم خب یه دوتا بزیسته بالاخره یه جوری من شیر داشته شیر داشته. پنیر داشت شیر داشته گوی داشته یه ماسی هم بچه میتونی باش بخورن هم خوب فعلا پس چی اینطور بیماری من خود بیشتر اینو میگیشه من وضعیت کمرت هم خوب نیست در با آسابی نتونم فقط دیام او دفعه گروهی یکیومه هم سی خواسته گروهی چیه مالکومه یعنی آقای فیلمردار موبی خب دیم بگو شهر رسی ها خب یعنی آقای فیلمرداره درخواست داده من فعلا جامشم مثبت دام ولی فعلا میگه اخ کنیم اینا میگم صبر کلا من بالاخره خانواده خوش خانواده
مثلا دوارجه من خیلی فشارم میاره سری موضوع خب فعلا دست می‌زنم راضی نیستن یعنی گرگه؟ خونا نه ننشون راضی نیست خب ننشون راضی نیست و دیگه نباید کار کنیم دوارجه هزانشونتیشونو خب نه اصولی پیا خوش چطوره؟ خوش فعلا چه بعدی در هدیه که مثلا ما همین به سرپرستی بود ها؟ نه اخلاقش رفتارش اخلاق رفتارش خیلی خوبه دوارجه هم خیلی خوبه خب بالاخره یه کاری یا چیزی چی بود که سیما انجام میده خب حالا تا هم نیم در آینده خدا ولی فعلا الان بیشتر از این پیش نره نه فعلا نه ما خواهم گم به تا حداقل تون راست کنیم این دکتر رفتن من موضوعش مشخصه بود دکتر گفتن نه عمل باز باید باید انجام عمل بی بکنی ها؟ اگر نه باید عمل باز انجام بی فعلا ویسان هزینه‌ش هم خیلی یه 60 میلیونی که باز زیر میزی بی دکتر گاه دکتری که یه 60 میلیون زیر میزی بی تکو دکتر رایی؟ احمدیه به احمدی؟ ها. خب حالا اگر یه وقتی ده خصوصی بری باشده مثلا در تصمیم گیروی که حتما عمل کنی خب این که تا خب من باشه صحبت کنم نه کمتر از نیست دست در نکنه از من ها 60 میلیون باید مثلا همین هزینه زیرمیزیشه که بیه مطبون تا پرنده تشکیل بانسید درست بیمارستان هم حالا با شاهدوش یه این 10 کن تا ما همون قبلش اگر ده تصمیم گیروی که ده عمل کنی که من اشکام مثلا چقدر مثلا نیاز اصراحاتی نه که در روز عوض نه منظورم اینه که اگر تصمیم گیروی که ده عمل بکنی شرایط زندگی به طوری خب الان به که نظر عمل کنی شما با قبلش من خبر کن تا خون بیام باش صحبتی بکنم یا تلفنی یا حضوری باش صحبت کنم کمترت بسونه دست در نکنه یه مقداری ای رو کمک بکنم خیلی ممنون آه. دست در نکنه حتما فقط این بخش میگو خواست من اطلاعاتی درباره مثلا یه چیز مثلا عمل کنم آیا مثلا دیگاه مثلا این مشکل هم برطرفی بود یا بدتری بود این یه باید دکتر بگو ما میتونیم در موردش مثلا اظهار نظر کنیم یه کار تخصصیه یه کاری که پزشکیه ما نیگو مثلا حالا در مورد این موضوع چیزی بگیم اطلاعاتمون کامل نیست نیتر آدم بگه که بعدش چی رو بود ولی قاعدتا علم پزشکی علم به نحو صورت شما هم یه شرایط جوریه که نیاز داری این اتفاق بیفته پزشک نظر شیده ولی تصمیم گیرنده نهایی خودی خانوادتن که بخی عمل بکنی یا نکنی ولی یکی بعدش چی بشه ما نیتریم در این مورد بگیم بعدش خیلی اصرار میکنه یه کار زیاد انجام نه مثلا پاره نبود دیست میخوام گوش از نیست با آسا بیچه خب در اون زمینه این کن ببین ما الان چند تا مشکل داری تو خب من الان اینطوری که معلومه یکی مشکل همین بیماری که خیلی مهمه که باید مثلا این کنیم هر صورت میتونی کار کنی میتونی مشکلی رو داری که خیلی مهمه اگر خودت تصمیم بگیری عمل کنی ما یه طوری که ما اینو با دکتر صحبت خیلی ممنون یه مشکل مهم بعضی که ردیف دومه همین کیایی که اومه خیلی باش ازدواج کنی خب طور که معلومه هم یه هم خیلی مهمه باید یه هم هر صورت در موردش خود تحقیق کنی که مشکلات مثل قبل سید پیش نه یا مشکلات قبلی که سید پیش اومد سید پیش نه یا مهمتر از همه هم این بچه ها تنر باش ارتباطشون چطوری بعد مقداری بیشتر تحقیق و اخلاقش رفتارش نشد ایستی کنجا یه موضوعی هم همین بحث زمینی که دوباره هم نیاره پاسگانه ای رو مشکل درست کنید دست می خورده خواهدونی یعنی با آسوی اصلا کارم نچردیم خدا تو اینو شاید ایتونه سخت و بی هزینه این بالا الان هم درست این مشکلات فعلا باید هم جور که قبلا تلاش کردی مقداری مشکلات حل کردی حالا هم انشالله مشکل اصلی ایره خمم مثلا مشکل با آسوی اینه همش عقب بیفته بله بالاخره یا جایی یا کاری
از وحشتی به تام یه میوه نه نیخوایش بیا زحمت نکش صاحبش نه چه که انسانش هستی ده باید بوزید تو چه مش نکنی؟ باید یه فکری کنیسی شرایط اینو خون باسه مرغ و اینو دوری تخم بله، آه. مرغی ها یه 3-4 تا مرغ دارم یه خیلی دارم خب خیلی خوبی خیلی خوب هم میری جوکو بیان 5-6 تا پیله دارم خوبه باز مهم اگر اگر بترسیم بترسی یه دوتا گوسن بسونی مثلا شیر داشت و اینان خیلی خوبه بگم بوسه خیلی گوسند این مقداری شیر داره از شیرشی ترس استفاده کنی شیر داشت تلزان چرک تلزان یه درآمدی بود چه حداقل یه درآمد نسبی بشه ارزش هم بالا بی ولی خب بازم بازم صرف است دست دارم خودم بفرم بفرمایید میشه بخور دون زیارم اندونیلی جالب نیست در سفید گرم هم نیست خیاله دست در نکن از ممنونم پذیرایی مو هدر نه دست در نکن ممنون تشکر دست در نکن سر در نکنه نوش جونه تخت نخواهد نه خیلی داری ما در خدمت خب حالا انشالله اگر خواستی این قضیه نبایی بابایی این کنی حتما یه مقدار پرسجو بهتر بکن خب درسته بله سی پزشکت هم اگر اینو بیای بعد بگو تا من رو باش صحبت کنیم خیلی ممنون از زحمتی کشی دست در ما در نکن خدمت هستم فقط یه زحمت دستی داشتم مدر شده تایر زحمت کشی خواستم سیمی یه خورده لطفا چیزایی مثل شو کنیم نی آها خوب کاری کرد در وقت او رسید داشته بویی خیلی خوب نه او هم عربی ترسیم یه تانچی زور بشردیم خوبی خوبه تانکی ریخی ها خب بیا تا بریم سیلش کنیم چطوری؟ تیم جله با خون بیا یا خواستم سبزی بکارم چطوری ها؟ بیا تا بریم چینی؟ سبزی خواستم بکارم شو اینه سبزی؟ ها سبزی خوبه تخم می آفتاب جردین خیلی خوب حالا سیدی اون دا فضا دارمانه دیگه در رفت نمیشه اینو در چینن شما دونی در شما دیسه برسیم انده ایتر میرم اینو برند آخر تیکش کنم دونیل هم کلن اصلا تیم سبزین کلن میکشن بالا نه در شما اینم سگو اینم هیچ وقت اینطور نبود من دست پات ایره نو پات تازه هم برای سر اومد یکی بعد دوباره یا ممکنه پاد برای سرش یه چینه بیا بزنم صورته هیچ وقت ایچین نباش دست در نکنه ها اینطوری درست بود ها اینطوری درست چیه نه خوب نه اولا الان میخواست های کوب ریزیم یعنی که خرابی بونه نه ببین الان یکی دلایلی که اینو بسوزن همین کوله همین اون روز انتظار رایدش کوله فعلا میخواست زنشو کنم باید نه در حالا در ریتشون رفت این کوله نباید حالا برختی تا این یو خوشه بگیرم یعنی ما بریزنشو چه زیتر برجه نه باید سخته که اینه سختن اینه بزرگی بیان سختن تا همون موقع ترسی سکن این لطه های اضافیشه بزهی مثلا اینطوری سکن اینو خود انرژی بهشون نرسی اینو بیان خب این لطه های اضافیشه بزهی بعدا اینه باید بالاتر بکنشت
گیر قارچ نگه نه یه خود خوش رشه زنه ره من این به اندازه این گچلی بود بار دیگه نه اول نهاشو بید بالاتر باید ایری اینی بزش بود باید ایری بزش خب بعد باید این بالا بزششون که قارچ نگه بالاتر باید بزششون جینه هم مثلا بالاتر بزش اینون ریشهشون به اندازه درختی بود سواد اگر بیان بالا اگر سوز کنن واقعا که زمینش خیلی خوبه این کار این زمینش خیلی خوبه ولی مشکلت اینه که اینون بزرگ بیان سختن تا اووردشون ایرو به نظرم سریع هم اینه نو وردی رو یا نپیچوندشون لایه پارچه نه پلاسی چه برشون حالا داخل پلاستیک خوشم فشن باید داخل یه گونی یا یه پارچه‌ای خیس بشه یه خورده اوورت سر نه ایتونه نبی اوسه همه خون نهاشون به سلطه او ایرو او چه دومی سلطی نهاشون نه باید مثلا باید با پارچه خیس بنوشیم مثلا بنوشیم دا پارچه خیس بد نیستم نه این اونش خوبه اینون الان بریگردن همش هم از بین میرن خب چندتایش بریگردن احتمال خیلی زیاد خب اینه هم باید باز بالاتر بزنیم ها همه چی این گلت باید هرچی و او گیر بوین خوبه مفید چون هرچی و او نه یه باید اوسی که تو اوینی منش او خشیا بالا اینه بعد اینی که زی خیلی زیاده پیدا فاصله شونه باید حداقل 50 سانتی بزنی تو 4 تا دونه که بزنی بست بی توجه چه؟ فاصله شون چون اینو صبحیان یان ریسن سر هم یعنی خیلی نه یعنی دخان خیلی خوب زنجونی نه این مرد خیلی خود درسته ببین این فلفلت هم اینا سه دو تا زی جفت هم نیاز هم نبیه که این دو سه تا بزنی جفت هم هر چی که بکلی مثلا درخت هم که بود باید درخت سر بلندی بکنی تا خود ریشهش باید دومن متوجه چه؟ اینو که هر چی دومن بود قارچ گرش متوجه؟ هر کاشتشو بیشتر بالاتر گام بتا بزنشو دومن چه بیشتر اوشو برس نه اما او خوشی داره خوش نمیکشی بعد این بوه حالا ایران خبری بکن این تیم جل اینه دارم من تیم جل سیگل آفتابیه با سبز اینه باید اول باید اگر همین گلفتانی خواهم میتری مثلا گوشیت کنار دستا بزنی این سوراخی زنی بتا یه دونه بزنی خیلی سوراخشو وزیر بود نه مثلا دست چویی میشه همین جونه برام را پاشون یا نه کار ناشته با اصلا خوش اوی کشه با یا اصلا تو بزنش ایرو خوب لش کن آمیدش ایرو به هم آفرین یه خوش میره او که توی نیرو خوش میره این یکی زنی رو میز 4 تا ایرو بزن خب مثلا ایرو اون سمتی که اوری یه خورده ولی اوره میبزن اوتره میتری یکی دستا بزنی خب این با اون دست هم چون چون سوراخ زنی ای بوش من او خدا نی خبر ریزی نه این حالا فعلا چون او کمرویی بغلش خود او ریزی تا بعدش یا بالا بعدا یو من اگه خود ریزی سبزی تو تمام مثلا درشتیه چه زن ها درشتیه چه ورده که خون نکی خب صاف اینطور پستی بلندی ناشته کودن چی خیلی بریزی کودی اینطور نریز کودی یه مقدار مونده مثلا یه سال مونده بود یه قدیمی دارم مقداری مونده بوده بعد پودری یا دو آوردن چون پای درخت پودری ها فارن اوسه این خاچه این خوبه یه قدیمیشو دارم این هم جمع کنیم خب تا بعد این جمع کن به خورد صافش صاف ها اوسو که خود صافش کردی تیمه چی نمیم؟ یه دو سورم یه دو سیاهم چه؟ نه یا ریحونه این چرا؟ بله اینان شاهینه اونی لیستش کسی نشده؟ شاهینی؟ میشه خب او دارن این سبزیت داری؟ سبزیله با آب پاش یعنی آب پاشه چه؟ آب پاشه
آپاش یا هم منده اگر مثلا سرشلنگ بود شیرین توری خیلی نیست. منظور دارم اینطوری مثلا اینجا با آپاش زنی سر افتوه اویدیشون یکی دو سه روز آره این دستی خوب اویدیشون یکی دو روز یکی دو بار خواه تا بعد دوست بیا خوش میاد اینه دیگه گرجنده نه؟ بعضی شاید برگرده بلشون اگر ده اینو بی حالا فعلا اول فصله فراوون است دیگه اون عجیزه دوباره، ارزی بیان بکنم نه؟ یوری کلی بخواه سر زیادم مرزی کارم هست هم بالاتری کلیشون کوچیلوشه بخواه کوچیلوشه بخواه هرچی کوتاه‌تر بود بعد همونی که ایستشون سری یه جایی بشون که اون مثلا خیس بود فوراً هم یه کود اینیشون لای پارچه ای سرشون با پارچه یه با قاچه پارچه هم بر من نمیست ها پارچه یوریش متوجه چون اینا باید صاف بود یا الان یو این بزرگ کم زیاد دارم ها باید کم زیاد دارم با همین یو اینطوری تو کاملا صافش کنی اینطوری اینطوری نمکی هم درشته بگیری همین روش من جاش سبا صاف که بود سی اوزنت راحت کنی سبا ایرنا اگر این خیلی مثلا نریزی یا بریزی رو اینه که این کردی اینه بریز بیرون ها اوسو که این کردی کود نرم بریزش یعنی همون کوچه پاسار خوبه آه پاسار قدیمیه همون نبی پشه نساش چیزه همین کینگره چی پشه دام او بریزم کوله بی پشه نساشو یا نه بریم مثلا بریزم نه طوریه نیست اگر همون کود کم یه دونه مقدار کمی بریزی کنی این چی سالی؟ نه آره ها مثل سبزی یه خورده دومه بالا کودی هست یا اگر هم کودار کرد اینطوری مثلا اول بریزی رو با خاک قاطی شد بریزی با خاک قاطی کنی اصول سبزی رو چی ریزی؟ فور بریزی شد تنوش بریزی نه با خمی زیاد هم نه زیاد تنوی بریزی مثلا اینطوری چی بگیری دمی چی ریزی دوری خیلی دور زیاده این چی ریزی زیادی فضای نه؟ نرم بود سبزی باید خاکش خیلی نرم بود علف هم زیاده تا اون اینو بیا علفش هم باید بگیرم تا یعنی من بالا علفی رو باید بگیر ها داری علف بگیرش بگیرم چه؟ بعدم که بچینی آی با قیچی بشی نه بابا دست زیرشون از بشه دارم خودم درست اینی که اینی شاهی هم خب این هنده به ریشه دارم قیچی زنی که هی ایام بالا ولی چی میکنی ده هی بعدش هی ایام بالا چند روز چندی تکره استفاده گوجه اگر بزرگ بخوان بزرگ رو به اندازه بزرگ چینی هم بالا قدیه اگر گوجه هلانو گوجه چی گوجه لیبو هم تو گوجه نه؟ آره گوجه لیبوه زباب مثلا اوچی خیلی لطه بسونی بگو الا این ساز نچرده میخوان لطه بسونم بگم چه لطه نیست گوجه لیبوی کم هست نیست ها؟ خیلی کم هست همه ناره ولی همین ماز گوجه زی که اگر اون 4 جلوتر رو دست نه نیست فخوان در نیست نو مرسر کار عبی و مثل کاری فهمیم 4 جلوتر ما زی همون فضانه کلند با از زی نه؟ زی ها نه یه جا داریم بدیم نه هرچی سعی کنیم مثلا این درشته شد جمع کنیم اینش به دست نشون ها این منظور اینه و خاکش نرمه که اینو نیفتن سرشون اینی افته سر تیم سوز میکنه ها خیلی نرمه درست زیاد هم سرش نگردیم که بتپه دونیم چه؟ زیاد نباستش بگردیم اینطوری تو مثلا برای مثلا همو اینجا که بیاریم کودلتا بریزی اوسو یه دور قاطیش کنی با همین با میشه چش قاطیش کنی؟ قاطیش کنی اوسو بریزیش اوسو تیم جلب
رام به مامور بنمی جا توی تل این تل حسن حسن رام یک گونی هست آوردم همون خوب نصفش چه پای درخت همون چند تا خیلی. درخت نزدیم همون راز در اون هزی آه علاقه نشون شیرو آه نشان شیرو نزدیک هم که زیاد دامش بشه در اون ایست بردن نشان شیرو حالا رو سریش یه همچی مامورا یکسیم جان میان رازن نشان شیرو اونچه نزدیک دار بود نه نزدیک دار بود نباید نزدیک دار دار نباید اصلا نزدیک دار سایت چون سوچه خود دار تو بعدن که این اویدی او دار خشک کنه یکی حالا سوزی کنه خب سوچه ها سوزی کنه ولی باید او دیرتر بنشاندش مثلا یک کپری زیزرش ره با نگام به نزدیک دار بود چه برش برم دار نه اولا هم سایه خوش گرفت. دار خوش چه اسمشه؟ بلی. بلی اونی خواست بلی نه اگر همین اوبی خشکی درخت بدی نه اوی بله درخت بلی نه اگر شما مثلا مثل بقیه درختان اوبی خشکی ما فکر اوش بیم بهتره نه درخت بلی الان شما خوب زیاد اوش نیم این درخت هم قویه خب درخت شخصی قویه تو چه جوکویه؟ آفر بزرگی الان مثلا این میزان اوی کشانگی هم خیلی کمه ولی مثلا تصور کن اون مثلا اون کشکلو نوره ها و یه مثلا بلی کشکلو تازه این کنی دوبار سوار اوبی خوش با بلی خوش بلی تازه یه اندیرم و همون مامو بیر از گوی چه زرده یو سکن این هم ایره ها این هم اوزی که اوردی نشاندی اشتباه کردی خب همون موقعی که اوردی نشاندی با 70 سانت بالا زمین بزنیش یاد ادراد این علد بالا بزنیش همین حالا هم اینو نبزن از زیره بزنیش از همین این چیز از اینه ایو نه که بشکنیش نه با بابا قیچی قشنگ اینو یه نه بزن بزنم اینو هم بزن یه هم هیچ یه نه اگه دشه بزنم ها این هم گلشه زنی اوسی 5 برابر زیتر رشد کنه همین درخت اون هم با همون موقعی که نشوندی ما اصلا اطلاع نه ما همون درخت این درخت هم که نشوندی این درخت هم که نشوندی 70 سانت بالاتر از زمین اینو باز بزنیش 10 برابر می بالا یا بالا سریعتر یا بالا چرا تو موقعی که نشوندیش الان سه که اون دومنیله کلم بزنه این بالاش یه ذره میکشه خب این دو خمی تا یه چه پریش درمانه کلم میزنه نه اونو بزن تا بخواد بیا بالا تا جون بگیره بیا بالا همینه این بالاش اینو بزن تا راحت تر بیا بالا این چند شیش هفتش درونی من درونی یه پری اینطوری نیست نه اینطوری نیست یعنی اینی که میزنی یه زیتر یا بالا چرا چون که یو مثلا این ریشه چون جابجا بیا یه مقدار ریشه از بین راه بعد تا این ریشه جون ناره که همه درخته مثلا چه کنه تقویت کنه ببین دقیقاً بالای و خشک ولی اگر اون موقع ایزه یه انجیری و معمول آوردم انجیر این دید انجیر ما انجیر زردی ها چند تا ریشه کشکی ها سید ما آوردم همین رو آوردم شد اصلا سوسه انجیر همین چیه انجیر مثل انگور نشان به اصلا که انگور میدونه و ریشه آوردم ولی این پاشه تینگم پاشه مچی همه با ریشه خدا خدا فدان که این بالا خداش اونم ببین اونم انجیره نباید انجیر اینطوری بشه اینه باید همین درازه بنشوندی یه ذره شه برسه مثل انگور اینون اینطوری میباید انجیر و انگور و این ایتونه نوشتی این چی بیو؟ اینه که انجیر نه اینطوری نیست اینا کلن حالا اگر خیلی سیز کنیم کوتاه شو کنم دقیقه شد ما ادنا نیستم ادنا نماشتم میتونه بخیر میتونه نماشو کنستاس کنه درانی سونجی یه سیبه عشان که رنگ پیلدوی خود درخت ایمان پیلی خود ضعیفی سیبه درخت کشکلی مشکلی میکنه ضعیفی سیبه زور بیشون ایشه بیسته
یک قیچی برسیم همه قیچی اون نه من دیگه همون کاریش هم بزن او دونه چند میخواد دونه سوس کنم بیا بالا تو بیا بالا دست در نکنه سی جمسی. اطلاعاتی چه دیدی نه بخیر ممنون ازی خدا کار ندیدم ببره تانی اسی دادی تا برسه غذا این چیز یا ما کنم بعد میده نه ممنونم دست در دست در نکنه هدی ممنون به خاطر اطلاعات زحمت چی کاری چشی اومه خدا خدمت هر سعی کنم هم قسط این کنم شده مزامن نه و اون خدا اذیت کنن هدی ممنون از زحمتش خیلی ممنون خدا حافظ به سلامت هدی خیلی ممنون زحمتش خوشحال میشه دست در نکنه ممنون خدا به سلامت دست در نکنه ممنون